خیلی موقع بیشتر از 90% 95% مواقع واقعا نیاز نیست. مشکلی نیست. به قول شما جنتلمن کارش هم داره انجام میده، زندگیش هم داره میکنه و اون احساس لذتش هم داره میبره. ببین ما یه اعتیاد داریم تو دنیا به اسم اعتیاد به رابطه. یکی از شایع ترین اعتیادهای توی دنیاست. تو کاتگوری بیماری ها براش نام انتخاب شده، هم وابستگی. آیا این فرد با ازدواج کردن میتونه غریزه خودش رو کنترل بکنه؟ یعنی به کل رابطه جنسی میگید نباشه. موضوع من اینه که آقا آیا دغدغه تو داشتن رابطه جنسی هست یا نه؟ اگر این اتفاق نیفته رابطه شکل نمیگیره، رابطه درست نمیشه. سلام، خیلی خوشحالیم در خدمت سلام، شما هستیم. احوال شما چطوره؟ سیبر گاز نزدیم ما هنوز. شما گاز نمیزنید؟ این سیب آدم و حواست. بله. چه خبر؟ وسوسه استاد. خوش اومدید. سلامت باشید. ما خوش اومدیم الان شما خوش اومدید. هر دو به اینجا به من خب. حقیقی خوش اومدید. شروع کنیم به نظرم. از همین سیب شروع کنیم. وسوسه. بله. آفرین. این خیلی خوب بود. خب شروع کنیم. میخوام راجع به همین سیبه اتفاقا باهاتون صحبت کنم. وسوسه، چیزی که ما بهش میگیم وسوسه، خیلی‌ها بهش میگن نیاز. کدومه؟ بستگی داره که تحت کنترل تو باشه یا نباشه. وقتی تحت کنترل تو نیست این وسوسه، این فکره، وسوسه از یه فکری شروع شده دیگه، یه بذری بوده کاشته شده، بعد زورش زیاد شده تبدیل به یه وسوسه‌ای شده. وقتی تحت کنترل من نیست اسمش وسوسه میشه، اسمش ولع میشه، اسمش هر چیز دیگه شما میذارید و اون منو میکشونه به بیراهه. فکر میکنم وقتی ما در مورد وسوسه صحبت میکنیم در مورد اون قسمتیش داریم حرف میزنیم که تحت اختیار ما و تحت کنترل ما نیست و این برای ما خطرناکه. حالا نیازه یا وسوسه است که فکر کنم مشخص میشه دیگه. خیلی موقع بیشتر از 90% 95% مواقع واقعا نیاز نیست. بیشتر از 95% مواقع نیاز نیست. ولی اونی که فکر میکنه نیازه پس نیازه. اونی که فکر میکنه نیازه خیلی موقع ها نیاز نیست. درگیر وسوسه است. اصلا نمیتونه اونو تحت کنترل خودش در بیاره، اون فکرها رو، اون ولعها رو، اون تکانش های درونیشو، اون هیجانات درونیشو. راهی برای بیرون رفته اضطراباش نداره، راهی برای کاهش اضطراباش نداره. بالاخره درگیر یه سری موضوعات میشه مثل موضوعات جنسی که اکثر آدما دچارش هستن توی دنیا و اصلا یه چیزیه که می‌بینیم یه چیز خیلی بدی که توی دنیا من فکر می‌کنم وجود داره اینه که آقا یه آدمی که مثلا دوچار این آرزه است که خود ارضایی میکنه یا مثلا درگیر روابط جنسی نامتعارف، نامشروع، درگیر روابط جنسی ناسالمه، این فرقش با یه آدم مثلا مثل معتاد مصرف کننده یا معتاد مثلا هروئینی اینه که هروئینیه رو آدم‌ها تشخیص میدن، سرطانیه رو آدم‌ها تشخیص میدن و خیلی سریع میتونن بهش کمک بکنن. بالاخره یه سری عوارض بیرونی داره ولی اینو هیچکی نمیتونه تشخیص بده. یه آدمی هست صبح خیلی خوش تیپه، کت شلوارش رو میپوشه، کراواتش رو میزنه، خیلی جنتلمن هم هست، از در خونش هم میاد بیرون، ولی خب این مثلا مشکل چیز داره، اعتیاد به خود ارضایی داره و کسی مثلا نمیتونه به این آدم کمک بکنه چون این آدم نه در موردش با کسی حرف میزنه، توی خفا داره این کارو میکنه، از 1000 نفر هم داره پنهان میکنه، هیچ کس متوجه نمیشه که بره بهش کمک بکنه. یا اونی که مثلا درگیر روابط جنسی ناسالمه خب کلی فکر داره و داره اینو خیلی موقعات توجیهش میکنه با باورای ناسالم خودش، با توجیهات ناسالم خودش داره توجیهش میکنه و هیچ کس نمیتونه بهش کمک بکنه. بالاخره اون معتاد رو یه نفر پیدا میشه بهش کمک میکنه، بالاخره اون سرطانیه رو یه نفر بهش پیدا میشه کمک میکنه، اما به این کی میخواد کمک بکنه؟ خب الان شما میگید مشکلی نیست. به قول شما جنتلمن کارش هم داره انجام میده، زندگیش هم داره میکنه و اون احساس لذتش هم داره میبره. احساس لذت نباید باشه توی زندگی، اون حس خوب نباید باشه، کارش هم تازه بهتر داره انجام میده. والا ببین آقا این که داره کارشو بهتر انجام میده، چرا دارید میگید کارشو بهتر انجام میده؟ فکرش آزاد میشه. فکرش آزاد میشه. چقدر آزاد میشه؟ تا چه زمانی آزاد میشه؟ تا وقتی دوباره غریزه بله. تا وقتی دوباره غریزه طغیان نکرده و این غریزه معلوم نیست دوباره کی طغیان میکنه. مثل دقیقاً دریا میمونه.
جذر و مدش دست ما نیست. دست چیه؟ دست ماهه. این فاصله کره زمین با ما هر چقدر تغییراتش بیشتر باشه، کمتر باشه، یه جذر و مدی اتفاق میفته. پس این جذر و مد دست ما نیست، درون ما هم یه همچین غرایزی هست، ولی این غرایزه به واسطه مثلا چرخش خورشید و چرخش ما نیست. مثلا خیلی موقع شما اگه برید مثلا این علم جیوتیشو نگاه بکنی، کم کم به این نتیجه میرسی انگار تو دیگه اراده ای نداری، ولی انسان یه اراده ای خداوند بهش داده که بتونه غرایزش رو تحت کنترل خودش در بیاره. بله اونی که خود ارضایی میکنه تو اون زمان یه لذتی میبره، یه مقداری هم فکرش آرومتر میشود، بله استراباش یه مقدار کاهش پیدا میکنه. تا کی سر کلاس درس نشسته دوباره غریزه فعال میشه، دوباره باید به غریزه پاسخ بده، دوباره به اون غریزه لذت جوش باید شروع کنه پاسخ دادن. الان وقتشه. نشسته سر کلاس پیانوش دوباره باید به غریزش پاسخ بده، نشسته بغل همکار خانومش، نشسته بغل همکار آقاش، دوباره باید به غریزه پاسخ بده. میتونه؟ خب اینجوری هم نیست که هر لحظه بخواد دقیقاً همین جوریه. پس آدما چه جوری دارن زندگی میکنن؟ این همه دانشجو داریم سر کلاس نشسته داره گوش میده به بله این همه دانشجو داریم سر کلاس، ولی آیا تمام این دانشجوها میان با صداقت خیلی کامل در مورد مشکلات مثلا افکارشون میان بشینن با یه نفر صحبت بکنن؟ ما این همه دانشجو داریم سر کلاس، آیا واقعا اینا حالا من نمیخوام بگم این دانشجویی که سر کلاسن اینا بر فرض مثال خدای نکرده همشون این مشکل دارن. یکی مشکل جنسی داره، یکی فکرش داره یه جای دیگه میره، یکی فکرش یه جای دیگه داره میره، یکی یه غریزه دیگه‌اش داره فعال، هر کی یه غریزش داره فعال میشه. خب جوون مردم چیکار بکنه؟ حالش بده، احساس آرامش میگیره وقتی تو آغوش پارتنرشه، چه عیبی داره؟ تو آغوش همدیگه هستن، حالشون خوب میشه و میتونه بهتر کار بکنه، فکر کنه، درس بخونه. ببین ما یه اعتیاد داریم تو دنیا به اسم اعتیاد به رابطه. یکی از شایع ترین اعتیادهای توی دنیاست که براش هم تو کتگوری بیماری ها براش نام انتخاب شده، هم وابستگی. یعنی وقتی شما نسبت به یه انسان دیگه نیاز اعتیادگونه پیدا میکنی به وجود یک انسان دیگه، شما درگیر این بیماری هستی و این شما رو میکشونه به هزار جای مختلف دیگه. بحث ما سر این مسئله است. مثلا تو فکر می‌کنی واقعا آدمای مجرد درگیر یه همچین مسئله هستن، پس این همه آدم متأهلی که دارن خیانت میکنن اینا باید چی کار بکنن؟ پس اینجا رد میشه دیگه. ما فکر میکنیم که این فقط مشکل جوانانه، مشکل نوجوانانه. نه، در اون آدمی هم که 50 سالشه متأهله، اون آدمی که 70 سالشه متأهل هم میتونه درگیر یه همچین موضوعی اگر واقعا روش کار نکرده باشه و نسبت به خودش آگاهی پیدا نکرده باشه درگیرش باشه. و موضوع جوانان نیست، موضوع جوون مردم نیست. رابطه همه نمیخوان عارف موضوع آدمه که... اصلا قرار نیست عارف بشن، قرار انسان بشن دیگه. ما کی انسان میشیم؟ وقتی که بتونیم غرایز خودمون رو تحت کنترلمون در بیاریم. من فکر می‌کنم ما اومدیم زندگی بکنیم که از این آدم بودنه به انسان بودنه یه تعالی پیدا بکنیم دیگه. هدف ما اون تعالی پیدا کردن است. تعالی پیدا کردن هم به نظر من رخ نمیده مگر اینکه ما بتونیم روی غرایز خودمون کنترل پیدا بکنیم. در غیر این صورت نه روابط انسانی باقی میمونه، نه روابط کاری باقی میمونه، نه روابط خانوادگی باقی میمونه، نه روابط زناشویی باقی میمونه، هیچ چیزی باقی نمیمونه. تنوع طلبی، زیاده طلبی، خیانت، اینا رو کاملا موافقم. اما اینکه یه چیزی حدش نگه داشته بشه، خوراک خوبه پرخوری نشه، رابطه جنسی خوبه بیش از حد نشه، اینو میگیم. رابطه جنسی خوبه داشته باشه، حالا بیش از حدش اینه که هر شب دلش میخواد خانمش کنارش نیست، دلش میخواد یه خانم دیگر رو بیاره، شوهرش کنارش نیست میره با یکی دیگه، میگه خب نیازمه دیگه، مثل غذا خوردن. این جمله رو زیاد میشنویم، مثل غذا خوردنه دیگه، مثل نیاز به آبه. همه آدما که نمیتونن روی غرایز مثلا غریزه رو شروع بکنن به کنترل کردن، درسته؟ نمیتونن غریزه رو شروع بکنن به پرورش دادن. این توی یه سطوح بالاتری
مثلا طرف میومده یه سری ریاضتایی میکشیده، وارد یه سری کلاسای خاصی میشده، روی نفسش شروع میکرده به کار کردن، میرفته مثلا پیش یه مرشدی اینو بهش آموزش بده، کم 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 این رشد میکرده میومده بالا. ولی موضوعی که وجود داشته برای آحاد مردم جامعه اینه که اینا اکثرهم شاید دوست نداشته باشن اصلا بیان روی غریزه، شاید طرف فکر نمیکنه به اینکه بیاد روی غریزش فکر کنه. پس من اینجوری نشستم فکر کردم که آقا کسی که اومده احکام مثلا اسلامی رو شروع کرده بست و گسترش دادن، قبلش به این فکر کرده که ببین ما یه کاری بکنیم که فساد توی جامعه زیاد پیدا نکنه، جلوی فساد رو بگیریم. چطوری؟ آقا کمک کنیم این آدم ازدواج بکنه، اینطوری غریزش کنترل بشه، درسته؟ اینطوری بره توی رابطه، توی ازدواج، بعد تو اونجا کم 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 خودش به این نتیجه برسه که باید چقدر رابطه داشته باشه، چقدر رابطه نداشته باشه، اینجوری کم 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 رشد کنه بیاد بالا، برای که فساد به وجود نیاد. پس تا اینجا درسته که برسه. ولی آیا این فرد با ازدواج کردن میتونه غریزه خودش رو کنترل بکنه؟ این همه آدمی که ازدواج کردن و دارن خیانت میکنن به همسرانشون، وارد روابط جنسی متعددشون، مرد و زن، اینا چی هن؟ اینا از کجا دارن به وجود؟ من بحثم، باز گفتم، بحثم سر اصلا این که یه نفر رابطه جنسی داشته باشه یا نداشته باشه نیست. فکر یکی از سوالای مهم شما هم از من همین بود، درسته؟ چی بود؟ اینکه آقا شما میگی رابطه جنسی نداشته باشن آدما، شما میگین رابطه جنسی نداشته باشن آدما به کل یا توی یه چارچوب؟ اصلا حرف من اصلا رابطه جنسی داشتن و نداشتن نیست. من از این رد شدم. اصلا من بگم، اولا که اگه من بگم یه همچین حرفی بزنم، کی میتونه انجام بده؟ نمیشه. کی میاد اصلا انجام بده؟ حالا می‌بینیم آخه یه بنده خدایی به من گیر میداد، بعد هی واسه من مطلب مینوشت و از این صحبت ها میکرد، میگه این آره این داره فلان میکنه، این داره اینجوری میکنه. گفتم آقا اصلا من یه همچین حرفی بزنم واقعا کی میتونه انجام بده؟ خب پس چرا بگیم؟ خب پس من نمیگم، اصلا من همچین حرفی نمیزنم. موضوع من اینه که آقا آیا دغدغه تو داشتن رابطه جنسی هست یا نه؟ ببین من دارم چه حرفی میزنم. مثلا من به شما میگم که خانم شما ظهر چی میخوری؟ شما میگی که من امروز ظهر چلو کباب خوردم. چی خوری؟ چه کبابی؟ کباب کوبیده خوردم، 2 سیخ با 2 کفگیر برنج. فردا چی خوردید؟ خورش قرمه سبزی خوردم با 2 کفگیر برنج. پس فردا چی خوردید؟ جوجه کباب خوردم با 2 کفگیر برنج. آفرین. پس اون فردا چی خوردید؟ شیشلیک خوردم با 2 کفگیر برنج. پس اون فردا چی خوردید؟ ماهی خوردم با 2 کفگیر. منظورتون چیه؟ من دارم میگم خانم گوشت رو حذف کنید از غذاتون. چی میمونه؟ برنج و سبزیجات. برنج نه، برنج و سبزیجاتش نه، برنج میمونه. نمک میمونه، روغن میمونه. پس شما هر روز دارید برنج و نمک و روغن میخورید. ارزش غذایی غذاتون نداره. من اومدم اونو بهتون نشون بدم. شما از فردا یه لطفی کنید کباب کوبیده بخورید، در کنارش هم میگم 50 گرم نخود فرنگی باید بخورید، 50 گرم هم ذرت باید بخورید، 50 گرم کرم بروکلی بخورید، 50 گرم هویج بخورید، 50 گرم بر فرض مثال تخم آفتابگردون باید بخورید. میکنید این کارو؟ کی همچین حوصله‌ای داره؟ اصلا ارزش مواد غذایی دیگه به غیر از برنج و گوشت رو شما میدونید؟ آیا توی سفره غذایی شما، توی رژیم غذایی شما غذای دیگه‌ای وجود داره و ارزش غذایی دیگه‌ای داره؟ چند تا از مدل گیاهان و سبزیجات قابل خوردن رو شما میشناسید؟ همین شما که خانم هستید روبروی من نشستید و چقدر تو سفره غذاییتون این هست. حالا من میگم اگر شما رابطه جنسیتون حذف بشه چی میمونه از رابطتون؟ یعنی لذت حذف بشه، چی میمونه؟ خب ارتباطات میمونه، همراهی میمونه، همدلی میمونه. میمونه.
خیلی میمونه؟ روابط میمونه. تو کدوم تو خیلی چند تا از روابط نمیمونه. چند تا از روابط میمونه؟ قبول دارم حرف شما تو رو. چند تا از روابط الان میمونه؟ پسره با دختره دوست میشه، میگه که برام مهمه این موضوع. ما هم مسافرت میای خونه دو ما شب میمونی میای خونمون. اینجا میای اونجا، اگه نمیای من با تو رابطه نمیمونم. اصلا حوصله ندارم آدم‌ها برای اینکه یه رابطه بخواد شکل بگیره وقت بذارم. اگه من 6 ماه بخوام 7 ماه بخوام 1 سال بخوام با این آدم وقت بذارم توی رابطه بمونم تا یه رابطه جنسی بعدش بخواد شکل. خب ببین اگر این اتفاق نیفته رابطه شکل نمیگیره، رابطه درست نمیشه، رابطه نمیمونه. میدونی مثل چی؟ مثل اونه که من و شما سر به هم نمیرسونه، مثلا کشش ایجاد خب نمیکنه. وقتی غریزه شما دوتا رو به هم دیگه برسونه رابطه چی شکل، رابطه چه جوریه؟ خب رابطه تو سطح حیوانی شکل گرفته. غریزه ما رو به هم میرسونه نه، ولی در کنارش کمک میکنیم هدفمون خب خیلی بده که غریزه شما دوتا رو به هم دیگه برسونه. اصلا برسونه. اتفاق بد باعث شده یه مسیر خوب اصلا شکل بگیره. اتفاق بد باعث نمیشه مسیر خوب شکل بگیره به هیچ وجه. کی همچین حرفی زده؟ کشش جنسی بین دخترها. بابا ما انسانی، ما اینجوری اگه ما بخوایم این حرفا بزنیم خب حیوانات هم دارن همینجوری زندگی میکنن، غریزه هاشون اونها رو به هم دیگه میرسونه، توی فصلی به هم دیگه نزدیک میشن، رابطه جنسی برقرار میکنن میرن. اگه قرار باشه غریزه ما رو به هم برسونه غریزه هم ما رو از هم دیگه جدا میکنه. حیونا اینه که اکوسیستم رو شکل بدن و یه زندگی داشته باشن و تموم شه بره. خب تهشه دارن رسالتشون رو انجام میدن. ته رسالت ما اینه که پیشرفت کنیم، رشد کنیم، کنار هم باشیم، به تکامل برسیم. خب داریم میرسیم. هدف ما بقا اینه، ما داریم بقا پیدا میکنیم. چه تکاملی؟ خب کنار هم ما انسانای بهتری شدیم مگه؟ ما انسانای بهتری شدیم. کسی که تجارت خوب داره. ما انسان‌های بهتری شدیم نسبت به مثلا 50 سال پیش. واقعا ما انسان، شما برید پدر مادر خودتون نگاه بکنید، حیایی که پدر مادرای ما داشتن بیشتره یا حیایی که بچهای امروز دارن؟ انسانیتی که پدر مادرای ما داشتن دهه‌های قبل داشتن بیشتره، معنایی که اونا برای زندگیشون داشتن بیشتره، سنت هایی که اونا داشتن به اساس زندگی میکردن بیشتره. مکتب گذشتگان ما خیلی پربارتره، من اینو قبول خب وقتی پربارتر بوده الان اونا از بین رفته، جاشو چی داره میگیره؟ غرایز داره میگیره، جاشو داشو هزار تا چیز دیگه داره میگیره. من در مورد اونا صحبت میکنم. اصلا بحث من باور کنید این نیستش که آقا تو رابطه جنسی داشته باشی یا نداشته باشی. من میخوام کمکت بکنم، من تمام آدما رو میخوام کمک بکنم که آقا این وقتی مثلا داره کتاب میخونه، داره درس میخونه، فکرش درگیریش مسئله جنسی نباشه. وقتی تو محل کارش قرار گرفته، من خودم هم به عنوان یه آدم کارآفرین دارم اینو خدمتتون عرض میکنم، هم به عنوان یه مشاور کلی از استارتاپ های مختلف، سازمان های مختلف، شرکت های مختلف، کمپانی های مختلف، کسبه مختلف دارم بهتون اینو عرض میکنم. مطمئنا شما هم خیلی جاها بودید، چند تا آدم اطراف خودتون میشناسید که کارشونو به خاطر برقراری یه رابطه جنسی یا عاطفی توی محل کارشون از دست دادن. یا این خطر رو احساس میکنن، این خطر رو احساس میکنن و این خطر رو ایجاد کردن، برای یا کارفرماشون ایجاد کردن، برای مدیرشون ایجاد کردن و برای پرسنلشون ایجاد کردن. مدیری که رفته سمت پرسنلش، من از نزدیک دیدم پرسنلی که میره سمت مدیرش و باهاش یه رابطه دیگه برقرار میکنه، حالا از هر طرفی که تمایل وجود داشته، چرا این خطر رو به وجود میارن برای خودشون و تو اون لحظه به این فکر نمیکنن که آقا ما کارمون، بیزینسمون، یه شرکتی، یه سازمانی، یه چیزی رو داریم کلا به خطر میندازیم. آقا تو همه جا گفته شده که سکس با رابطه جنسی با محارم چیه؟ حرامه. درسته. پس چی میشه که آقا یه مدیری پا میشه میاد میره، یه معلمی میره، یه استادی میره با شاگردش رابطه جنسی میذاره، یه معلمی نام برده شده قشنگ. ما وقتی نفهمیم که آقا توی یه سازمانی نسبت به هم دیگه محرمیت داریم و یه سری اصول رو باید اجرا بکنیم، هیچ وقت سازمان هامون رشد نمیکنه. هیچ وقت خیلی از ازدواجا از نظر شما پس حرومه الان؟ حرامه. 2 تا بازیگر بودن سر کار همو دیدن تو لوکیشن، 2 تا نویسنده بودن توی کنگره همو دیدن. نه نظر من حروم نیست. نه نظر من حروم. به نظر من ببین آقا شما دارید یه نتیجه گیری از حرف من میکنید که اصلا این درست نیست. به من ربطی نداره که این اتفاق بیفته. من در مورد یه سری قوانین دارم صحبت میکنم. اگر این بخواد شایع بشه چی، شیوع پیدا بکنه چی، آیا ما دیگه واقعا میتونیم بغل دست هم دیگه شروع بکنیم به کار کردن؟ ما میتونیم بغل دست هم دیگه شروع بکنیم به درس خوندن؟ آیا ما میتونیم بغل دست هم
نه من اینو قبول دارم، یعنی ترم اولیه دوستاش دورش میکنن میگن که خب دختراش چه شکلیه، دخترای دانشگاهتون چجوری هن، کیفیت اون دانشگاه رو به دختراش میسنجن، یا میره شرکت میگه خب مخ زدی یا نه.